رژیم از بین رفت. یک جوره بود پیسهش گرفتی؟ کارت خوب است؟ شکر است. ناشکری نمیکنم. میشه. برکت در کار باید. انشالله. بریم پیش. اینجا خانه جعفر خان بود. جعفر از آمدن بسیار قدیمه. یک جعفر خان خو یک جای ما رفتیم فکر میکنم چنداول بود نه؟ او نامش جعفر بود. او دیگه جعفر. این جعفر نامش است. او فرقه مشر بود. این جعفر. والیش هم خانه عزیز گوزنبور است که با اینا کار مثبت داشت. به خاطر که از قوی بود نام از گوزنبور مانده بوده. کدام؟ هم بچه نامش عزیز بود. عزیز فوت کرد. عزیز گوزنبور. به نام عزیز گوزنبور مشهور از شارنو. خیلی به نام عزیز گوزنبور. کدام از خانهش؟ اینم دروازه کرد. این دروازه سفید؟ نه این دکانه. اینی؟ دکانه. فکر میکنم تعمیر هم قدیمی است. تعمیر نه دیگه قدیم نیست. این پاسانا جور شده. تعمیر قدیم. این خانه عزیز گوزنبور است. گوزنبور است. خودشان حیات نیستن فعلا. از فوت کردن. از بس که قوی بود گفتین گوزنبور میگفتنش. خانه قدیم است که باشکشان همیز کتیم است. خب از شماست بیاین بفرمایید. شما از این نخوردین اول باشین که دفعه ما شما چی میگه؟ من بسیار دوست دارم خوش دارم. ای فهم شما چطور؟ بیاین کمی طرفتر. نام شما؟ سکندر است. سکندر آقا. این خانه شماست؟ بله خانه از ماست. پدرتان دیگه حتما از شخصیت‌های نامدار این منطقه بودن. بله پدرم خداوند غریق رحمتشان کنه فوت کردن تقریبا 1-9 سال میشه. دیگه فعلا من خودم هستم زندگی میکنم فعلا. دمی خانه. بله. یک کمی دورتر بیاین که سرک یا جاده را الا بتیم. همینجا به دنیا آمدین؟ بله همینجا به دنیا آمدیم. چند سال هستین؟ ما فعلا 33. 33 سال هستین. زمان نجیب هم یادتان میاد؟ بسیار کمه. بسیار کمه. باز مهاجرت کردیم طرف پاکستان رفتیم دیگه زیادتر وقت تقریبا 16-17 سال ما در پاکستان وقت خود تیر کردم. حساب تحصیل کردم و کاربار دوجه کردم. دمیجا خانه استاد ننگیاله یا میگن بود؟ بله هست. اونا پیش هستن. پیش هستن. میشه که پیشتر بریم؟ داخل خانه اینا رو نگیم. داخل خانه شو قدیم است. مثلا خانه قدیم است. دمالت قدیمی باقی مانده؟ بله. میشه یک دفعه سال میشه از خانه. 70 ساله است خانه تان. میریم داخل. شاروار سه پران خوجه سبرولو. در کدام موتر سفید؟ ما کوجه نرم خورم میشه این شما چند گزارش ما را بیننده بودین که ما رفته بودیم ولایت پروان و همراه خواجه صاحب روح الله صدیقی شهردار یا شاروال پروان، اولین شاروالی که از انترویوی رئیس جمهور غنی موفق شده امینا بودن. همراهشان مصاحبه داشتیم. السلام علیکم، خوش آمدین. میگن کرونا آمده و دور دو نزدیک نشین. نه انشالله. شما کجا و اینجا کجا؟ جای کار داشتم اینجا. سلام علیکم. خوب است. من در مورد تو یک کمک بیوگرافی تو نگفتم دیگه، ضرورت نیست شما. خدا زاد نصیبتان کنه بخیر. شما ما را دیدین حتما. به خاطر که دوست داریم، یک آدم خوب هستی. برنامه‌های بسیار خوب پیش میبری. دیگه زیاد صفات نمیکنم که رفیق شخصی هستی. باز نگویند که برنامه از قبل تنظیم. بسیار تشکر از این انارتان. این انار شمالی بود. همینجا دیدم گفتم باید این تحفه را به دست بگیرم. انار شمالی هم انار داره؟ بله صاحب. خدا خدمت. بسیار تشکر. از پروان آمدین صبح؟ بله صاحب از پروان. تا چند بجه هستین کابل؟ هستیم امشب خب می باشیم. امشب هست؟ بله. خب امشب که هستین انشالله اگر فردا فرصت بود شما جای مصرف نبودین یک ماهنگی میکنیم باز گپ میزنیم. ما در خدمت هستم. بسیار تشکر. ما دیگه نمیدونیم کوچگشتی خود ادامه میدیم. قربانتان شما خوب بزرگوار هستی. از طریق شما به تمام هموطنان عزیز پیام میدم که همراه شما و بدون شما هم که بین ما در خدمت هستیم. شمالی میمانخانه مردم افغانستان است. من رئیس یک برادرشان در خدمتشان هستم. کدام وقتی که من آزادانه بیان و ما در خدمتشان هستم. بسیار تشکر راستی. من بسیار از حلوای کنجد دوست دارم. بیشتر یک دو کلچه خریدیم، یک چیز بچه کار دادیم. شما مزی بگیرین یک ذره نوشجان کنین که مرا خوش میاد. شما را بتید ما بعد ما میریم. راننده ما رو میجا هستی، برادر ما رو است. دیگه باز میبینیم. بسیار تشکر. بازم خوش آمدین. شما یک رقمک میمان ما رو هستین در کابل. حتما میبینیمتان. خدا عزت نصیب. خداحافظتان. خداحافظ. شهردار ولایت پروان یا شهر چاریکار از با وجود که جوان است اما فکر بسیار کلان داره. فکرش هم جوان است راستی اما بزرگ میاندیشه گپ از لغت پرانا.
از طریق برنامه‌های متفاوت هر کس هر چیزی گفته او کار خودشان، اما از طریق گزارش‌هایی که ما داشتیم همیشه شما باید داشته باشین که ما خوب گفتیم، زشت گفتیم، بعد هیچ نمیشه که بگوییم بعد هیچ وجود نداره. دستکا، سرتاقا قدیمی. او والا کلان جای است. این دیگه باز در اصطلاح ما شما پیاده خانه میگن نه؟ آه دیگه این پیاده خانه است دیگه، تشنابش فکر میکنم. پیاده خانه است. بفرمایید طرف. اولی کلان است. چند بسو است؟ 5 بسه میه. اینه تاکه هم دارین؟ بله تاکا 2 تا داره تاکا. البته که 3 تا داره تاکا داره. خوب. دیگه اون طرف هم. اینه تاک هم داریم. انگورا خراب شده؟ بله مرض زده امسال انگورای ما رو هم زده مرض. نمیفهم چی شده؟ خب دواپوشی مگه نکردم بازم دواپوشی هم فایده نکرد. خوب نداد. او طرف هم خانه است. اونجا تولد ما شده دم خانه. دم خانه تولد. خانه تولد شده مگه بله. والله جالب است. چی خانه؟ فامیلای ما همگیشون در خارج هستن. فامیل خارج از افغانستان هستن؟ بله خارج از افغانستان هستن. این حال دیگه زنا بین خود شروع میکنه او در اون اتاق که ما شده بودیم او در زیر چای لگک. کاکایم فرید در این اتاق به دنیا آمدنک. کاکایتان فرید کجا هستن؟ دوست ماما ابراهیم میشنک. فعلا در جرمنی زندگی میکنه. جرمنی نیست، هم زادگاهشونه یا هم جایی که زاده شدن اونجا نشان میدین اون خانه را. بله همین خانه پدر. این می اتاق است ها؟ جانا. همیشه وقت که زنا بخیزه این خاکا و یار جارو میزدن چقدر آلی کاشی و مرمر و دیگه پا زیاد شده و تا کم شده. این الماری های قدیمی که یک کتاب بانن قرآن شریف میماندن. پدر ما خدا بیامرز نجار بودن. پدر شما نجار بود؟ نجار بودن بله. اینجا رو بدل خود جور کردن. جانا. شما بین کاکایم سال او اتاق بله خانه کاکایم او را میبینیم، اما بر ما چیز دیگه که بسیار مهم است یک رفک میگه میره دیگه سر دروازه بله. ما رفک میگیم. یکی رفکایی است که در او قرآن شریف میماندن باز نه در این قسمت ها نصب میکردن باز قرآن شریف اونجا میماندن. اینجا جایی است که بیشتر قرآن شریف و یاسین شریف و همه قسم یگان کتابای مقدس میگذارن، به خاطر از اینکه اینجا جای رفت و آمد است همیشه بلندتر باید باشه کتابای مقدس. با او خاطر این اتاق کاکای شما بودن. باشین ما یک چیز اول بگویم، ما و شما دیگه نمیتونیم آمدیم درا جمع کرده میریم یک کمک ازی گرفتیم یک دانه کنار برام رسید باش که دیگه چی میرسه برای ما. پدر کلان ما خداوند مغفرت کنه. او باز ما بسیار خرد بودیم، یگان دفعه برای ما قسم میکرد تا نیمه های شب میگفت که ما در قریه یک چیز داشتیم. ماما شما تا هنوز یاد نگرفتیم کدام طرف استاد چاین. کامرا باید شما رو ببینه. باز میگن که ما دایرکتر هم شدیم. گناه کامرامین از باید بازو میگفت در قریه ما یک ملا داشتیم، بازو یک دیگه کلانتر داشت.
اکثر قریه ها یا اکثر مسجد ها قسم رواج داشتن از گذشته که یک شب نوبت خانه فلانی است، باز نوبت فلانی 3 وقت نان میاره به ملا صاحب. اما او ملا صاحب میگفت هر شب هر چیزی که پخته کردین کلتان بیارین. باز مثلا شوربام که میآوردم دیگ منداخت، پلوام که میآوردم دیگ منداخت، جگرام که میآوردم منداخت، شلغمام که میآورد، دالام میآورد، هر چیز میآورد کلش. میگن باز ما میگفتیم برش ملا صاحب شما چرا این قسم میکنین؟ میگه بچه‌م حالا که جدا جدا میکنید در شکم بره کلش پس رفیق میشن، همسایه میشن. چرا از میان ما یار رفیق نشد؟ اینا ما و شما دیگه خیلی باشین که انار رو میجا پرتم. انار پروان است. ما تازه فهمیدیم که پروان هم انار داره. انار داره. انار پروان و کنجد مزار شریف. ما داخل اولی خود انار داریم میشه که از شما انار داره؟ جانم. نه ما شارنه و مکس میکنیم. بین بخیر. او مردم اولی تشناب ببینید چی تشنابایی بود به خدا. بین با ما شما دور باشین که جای نمیشه کلگی. بین کجاستین؟ فکر میکنم میتونیم تصویر گرفته. چی امامایی بود؟ حالا اماما رو بینید کی شاور است و که بایلر است و کی کموت است و که کموت او رقمیست، کموت ای رقمیست، بسیار چیزا داره. اما اینجا جایکایی بود که شما در داخل سطل او گرمی را میماندین یا توسط دسماوار او منداختین، باز در او چوبکا را انداخته میرفتین تا که آب جوش او را در سطل منداختین، او را گرم و سرد میکردین، باز که یک تملوتک یا دولگک میامدین. شامپوها شامپوهای گلان قدیم هم بود. ما آدم کمی نیستم مقصد. شاور بسیار کم بود. یگان کسی که ناظر بود خانهشون جور میکردن سابق کلشون شاور رو قدر نبود. بسیار کم. اینم قسم که من گفتم اینم تو بود اکثر. چیزی گفتیم چیزی حقیقت داره. نه بیاین نگاه. اینجا اتاق کاکای شما که به نام سالم بوده. بله. اتاق از اونا بودن. آی های کیا بات ہے. چی خانه است؟ اینجا پارتیشن کرده بودن. اینو دیگه خانه فرشی میگن. فرشی میگن بله. فرشی میشه. چی میگن بالا؟ وقتی که اینجا 2 اتاق میشد و 1 اتاق. چی ورچایی بوده. این ورسی در او زمان بسیار کم بود. دیوارا خیلی فرسوده شده. حتی چت از اینقدر پایین بوده که سر من داره گپیرانیا داره سرم میخورد تو سقفش. ما یک تعداد بینندای ما ایرانی هست ماما که خیلی علاقمند گزارش هاست، بیچاره اکثرا پیام میکنن، کامنت میمونن که این نماد از امو محبوبیت و صمیمیت یا لطف و شفقت از اوناست نسبت به یک کشور همسایه، نسبت به یک کشور همزبان و همدین. آل بالو هم داریم. اینجا ما از دوران قدیم که در دوران انگلیس شهید بوده، باز اینجا بچه جوان دیگه دورانای پدرمشون یا بابا کلامشون اونا باز خود دیده بودن. یک بچه جوان است در لباس سفید. خودی تاکاو. بله باز پدرم از زیادتر شوق توله را داشتن. بازم 1-2-3 بار که توله می نواختن باز یک رقم سرشون صدا می شد یا دروازه پس پیش می شد، واز می شد. دیگه بعد از او باز توله بیخی گم شد، سر به خود توله گم شد. دیگه باز توله دیگه نواختن. اونا خواب دیدن که از زمان انگلیس ها کدام جوانه اینجا دفن است. بله. شما باز نیافتین، نپالیدین؟ دیگه نفهمیدیم که به این قسم است یا به این قسم است. خب مقصد جایش مشخص ساختیم که شهید است، یعنی که سرش رفت آمد نشه یا بله. بسیار خوب. پیشتر گفتین چند بسوه زمین؟ من اینی بود که اتاق شما به دنیا آمدین بین امی اولی رو بگوین چند بسوه است؟ 5 بسوه. 5 بسوه. خانه قدیمی یک اندازه اولیش کلان بوده. این اتاق است که شما به دنیا آمدین. 33 سال پیش. 33 سال پیش. والله. دالا دارم ماما جان. دارم. چند وقت پیش از اون طرف یک دانه را کشتیم.
در این زمان آبادی کردن بسیار مشکل شده. مواد قیمت چرا مردم در ظرف 3 ماه 10 منزله میسازن؟ والا کپتان درست است. خب تا جایی که امکانات باشه میشه. نه فعلا او نداریم. او از بیرون میارین؟ او از همسایه میگیریم پلوی ما. اوه اتون یک درخت تک. اینی درخت چی است؟ غوره است؟ زردالوست؟ اینی انار است. آه انار دارین؟ صبر غرضش نگیرین. غرض نگیرین. شهر نوام انار داره. مگرم کفیده چرا؟ این خب باز در وقتی که پخته میشه باز میکفه. پخته شده دیگه یعنی حالت خوردن شده باشه. یک دانه شخو میخوریم اگه بیکی عرق هم شوه. بطان میکنم. نه نکنه نه. خوشک. جمعش کس زردالوست هم کلان کس. باز اون دیگهش که سالی. این درخت انار از زمان پدرتان است؟ نخه نیر شور همیم شانده بوده. یک وقت صمیمیت بوده عمه و خاله و اینا رفت آمده زیاد بوده مثل حال نبوده زندگی خارجی روزا و ماها فرزندت نبینی شوهرت نبینی خش قوم خوبان زمین دارن. خب بعض وقتا باز میرم باز میگه بچم ببین کدام نیالی خوشت آمد بگه ببر بشان بر. خسر شما پغمانی پغمانی است. از جای پغمان. پغمان هستن از می قسمت گل سرخ هستن. از گل سرخ از ولسوالی بالاتر از اون دره بالاتر دیگه بچه قسمت های دره هستن. راست دست راست بله. تپه‌ای که گل زرد است ما از اموج هستم خب بسیار مگم بلد نیستم حتما نمیرین دیگه زیادتر. اینجا هم تاکو است بله تاکو است. اینجا به خاطر تکوپک است بله یگان چیزایی که لوازمه که فعلا ضرورت نمی باشه باز اونجا میمانیم. یا هم رای تاکو است ریام رای تاکو است. باز یک رای دیگه هم داره داخل. خود چون لباسایتان خاکپور نشه. نه ضرور نیست تاکوای سابق خود قدر مفشن نبوده بله که بلند باشه دوران بابا کلان می جور شده دیگه 70 سال پیشتر. 70 سال پیش نقشه از همون دوران است. خب بسیار تشکر شما زنده باشید شما سلامت باشید. ما رفتیم دیگه ببینیم کجا میرسیم خداحافظ تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.